با تغییر ساعت کارمندان دولت، الگوریتم‌های سند بیستی در داخل ایران در حال اجرایی شدنه. قبلا در مورد اجرایی شدن فازهای مختلفی در ابعاد سیاسی و اقتصادی اطلاع رسانی کرده بودیم، ولی خب این یک فازی هستش که با اکثریت جامعه در ارتباط هستش و اکثریت جامعه این روزها متوجه این اجرا شدن سند بیستی میشن وقتی یک کارمند دولت موظفه که رأس ساعت 6 در محل کار خودش باشه، زندگیش دستخوش تغییراتی قرار خواهد گرفت. یا موظف هستش که ساعت 4 صبح بلند شه، چون اکثر کسایی که مثلا در شهر تهران زندگی میکنن مطمئنا ساکن شهریار، کرج، رباط کریم و جاهای دور از تهران هستن و این مسافت باعث میشه که زندگی روزمرهشون دچار اختلال بشه، یا موظف هستن از اولویت‌های زندگیشون بگذرن، یا موظف میشن که مجبور میشن که از کار خودشون به هر صورت خارج بشن. در هر بعدش بازی نظم نوین جهانی جلو میره. وقتی شما از شرکت‌های دولتی خروج کنید، جذب شرکت‌های خصوصی میشی که هیچ گونه مسئولیت رو دولت در قبال شما نداره و یک باری رو از روی دوش دولت کم میکنید. و وقتی هم که شما به این روندی که دولت‌ها اجرا میکنن به عنوان یک بنده رباتیک دولت تبدیل میشین و خیلی از اولویت هاتون از زندگی از بین میره. به هر صورت آدمی که باید 6 صبح رأس کار باشه، مطمئنا باید ساعت 4 صبح بلند بشه که بتونه 6 صبح رأس کار باشه و عملا زندگی انسان ها دچار افت و خیزهایی خواهد شدش که به مراتب در آینده بیشتر در موردش خواهیم شنید. به هر صورت اتفاق دیگه‌ای هم که در بستر کلی جامعه میفته، خیلی از افرادی که به هر حال یا به خاطر سنشون یا به خاطر کارشون دیر از خواب بلند میشن یا دیر به سمت کارشون میرن، دیگه با ارتباطشون با کارمندان دولت و بانک قطع میشه و بیشتر فضای مجازی مساعد میشه برای برطرف کردن امور روزانه‌شون و این چیزی هستش که تو سند بیستی بهش اشاره شده. به هر صورت با کم شدن ساعت کاری کارمندان، یک الگوریتم کلی هست که در سرتاسر جهان ایجاد شده برای اینکه دیگه انسان نباید بیش از اندازه کار کنه و هوش مصنوعی به زودی ظرفیت‌های خیلی از کارها رو به جای انسان خواهد گرفت و انسان به عنوان یک ابزاری میبایست در خدمت هوش مصنوعی باشه. برای همین یک به هر صورت الگوریتمی شروع شده و در خیلی از کشورهای اروپایی 5 روز کاری رو تبدیل کردن به 4 روز کاری. در داخل ایران هم میبینیم که پنجشنبه عملا تعطیل شده تا چند سال گذشته و با تغییر ساعت کاری این فاز دقیقاً اجرایی میشه که عملاً الگوریتم‌ها به صورت جدی رو به جلو حرکت کنه. یعنی شما وقتی درگیر فرایندهای سیاسی هستین، از بازی‌های زیر پوستی، از تغییر و تحولاتی که در راستای امور مالیاتی، امور سیاسی، امور اجتماعی داره رخ میده آگاه نیستیم و ابعاد خبرهایی که عملاً پوچ هستن، مثل خبرهایی مثل مهسا امینی، اپوزیسیون قلابی یا اتفاقهایی که در داخل رسانه‌ها بهش پرداخته میشه، ولی در ابعاد زیرین عملاً الگوریتم در حال پیاده شدنه و مثل این میمونه که شما به یک نمایشی نگاه میکنید و در پشت نمایش به هر حال کارگران مشغول کارن. این یکی نمونه از الگوریتم هایی بودش که در طی سند بیستی میبایست ایران اجرا میکرد و در طی این سند که سال 2021 منتشر شد، ایران میبایست 4% از تولید گازهای گلخانه‌ای خودش رو کاهش بده. این روند باعث میشه که مقداری تولید در داخل ایران دستخوش تغییر قرار بگیره